بلیزر یک انجین یو آی هست و هیچ روش نیتیوی توسط مایکروسافت توش طراحی نشده که شما بتونید به کاربر فایل بدید. اگر بخواید فایل سمت کاربر بفرستید یا سیستم دانلود فایل توی بلیزرتون داشته باشید، خود مایکروسافت اگر توی سایتش برید گفته که از طریق بلاب و جاوا اسکریپت پیشنهاد داده که توسط یک اسکریپت جاوا اسکریپتی این کار رو انجام بدید که من خیلی جالب نمیدونم. و بعد مثلا اینو گفته برای کمتر از یا مساوی 250 مگ بیاید از این روش استفاده بکنید، توی فایل حجیم‌تر بیاید مثلا تو استاتیک فایل بذارید و اونو لینک مستقیم بدید. ولی یک روش بهتری وجود داره که استفاده از API هست. ما توی این ویدیو نشون میدیم که چطور میتونیم هر فایلی رو از طریق API همونطور که کاربر توی انجین بلیزر میمونه یه فایل هم بهش بدیم. این الان یک نرم افزار بلیزری هست اینجا که خب هیچ چیز نداره، هیچ تنظیم نداره، فقط یک فایل آدرس اینجا من زدم که برای دانلود بتونیم ازش استفاده بکنیم. برای این کار ما میایم اول، من بگم که میخوایم چی کار بکنیم. ببینید ما میایم اول این انجین بلیزرمونه که کاربر میاد داخلش. اوکی، حالا میخوایم یه فایل به این کاربر بدیم. چطور این فایل رو میزنیم؟ ما میایم اول یه کنترلر میسازیم، یه API میسازیم. API خیلی راحت میتونه به کاربر فایل بده، چون از طریق HTTP کانتکست تونه دسترسی فول داره. کاربر هر ریکوست بده میتونه یه فایل به کاربر بده. یه دونه سرویس سینگلتون ما درست میکنیم به اسم DL سرویس. این سینگلتونه. اوکی، سینگلتون یعنی هم از طریق API قابل دسترسی، هم از طریق انجین بلیزر و هر دوشون قابلیت دسترسی دارن. وقتی کاربر یه فایل رو میخواد از ما بگیره، ما میریم توی این DL سرویس یه توکن اضافه میکنیم، حالا یه آیدی هم بهش میدیم و اون فایلمون رو توی این سرویس قرار میدیم و بعدش کاربر رو میفرستیم سمت API به همراه این آیدیه. میگیم آقای API اون فایلی که آیدیش اینه رو بده به کاربر و این API این فایل رو از اون آیدی پیدا میکنه، از این سرویس میکشه بیرون و بعدش میفرسته سمت کاربر. پس کل کار ما یه دونه ساخت کنترلر، یه دونه سرویس سینگلتون که از دو طرف قابل دسترس باشه و ارسال اون به کاربر هست. خب پس اولین کاری که ما باید توی بلیزرمون انجام بدیم اینه که API ها و یا کنترلر رو توی پروژمون فعال بکنیم. ما قبلا گفتیم، الان هم دوباره میگیم، اگر بخوایم توی بلیزر ما کنترلر یا API رو فعال بکنیم، باید هم سرویس و هم میدلورش رو توی پروگراممون فعال بکنیم به این شکل. .service.add controller، اینجا سرویسش رو اضافه میکنیم و بعد میایم اینجا میدلورش اضافه میکنیم، میشه مپ کنترلر. تمام، الان کنترلر توی سیستم بلیزر ما فعال شد. حالا یه دونه کنترلر باید بذاریم برای دانلود فایل. اسمشو اول میذاریم اینجا کنترلر، سرچ میکنیم یه دونه API کنترلر خالی به نام دانلود. توی API هم نمیخوام بره، آدرسش فقط میشه دانلود. یه متد مینویسیم public async task i action result به اسم get. داخلش فقط یه دونه GUID که اون GUID فایل است که توسط بلیزر توش گذاشته شده رو میگیره. اینو از طرف کوئری میگیره، پس میشه from query. HTTP getش فراموش نشه، HTTP get. خب حالا اینجا میاد چیکار میکنه؟ ما قبل از این باید یه دونه سرویس هم داشته باشیم که توکن دانلودمون اونجا قرار بدیم و بعدش اینجا ازش استفاده بکنیم. پس میایم یه دونه سرویس هم اینجا میذاریم، یه دونه کلاس به اسم دانلود توکن سرویس. خب این سرویس هیچ چیز خاصی نداره، فقط یه کلاس دیگه توش معرفی میکنیم، پابلیک کلاس به اسم دانلود توکن که این دانلود توکن یه دونه GUID داره که آیدیش حساب میشه، یه دونه استریم داره که اون فایلی که میخوایم به کاربر بدیم و باید تو این استریم قرار بدیم،
یه دونه هم نام داره که در واقع این دانلود فایل رو با هر نامی که بخوایم بتونیم سمت کلاینت بفرستیم. اسمش رو میذارم فیک نیم، چون هر نامی که ما بخوایم بهش بدیم. این از این. حالا یه لیستی از اینا توی دانلود توکن باید باشه دیگه، چون ممکنه همزمان 1000 تا کاربر بخوان دانلود بکنن. خب قاعدتا یه لیستی از توکن ها باید باشه دیگه. پس میشه property list download token، یه لیستی از دانلود توکن. برای اینکه به نال اکسپشن هم نخوریم یا نیمه ازش میکنم که یه لیست خالی داشته باشه. این دانلود توکن ما میریم توی پروگرام رجیسترش میکنیم به عنوان یک دانلود توکن، یک سرویس سینگلتون اد سینگلتون دانلود توکن سرویس. الان هم کنترلر ما و هم بلیزر ما به این دانلود توکن دسترسی داره. حالا میایم توی کنترل. این کنترل باید چیکار بکنه؟ یه ترای فاینالی من اینجا بذارم که بگم چرا. اول باید تلاش بکنه، اول باید سرویسمون رو اینجکت بکنیم. میشه دانلود توکن سرویس. من اینو میزنم و بعد از ویژوال استودیو میخوام که کانستراکتورشو برای من بسازه. اینجا اینجکت انجام شد. حالا میگیم که دانلود توکن که الان نمیشناسه چون یوزینگش نیست، این یوزینگ. میگیم توکن رو اول این آیدی رو فرستادیم دیگه، کلاینت با این آیدی الان اومده تو کنترل ما. اوکی. حالا میگیم اول میریم تو دانلود توکن، تو اون لیستی که توی سرویس اون هست میگردیم ببینیم این آیدی اصلا وجود داره یا نه. شاید کاربر یه آیدی الکی زده یا چند بار این آیدی رو داره هی میزنه. ما قراره فقط یک بار این فایل رو بدیم و بعدش توکنمون رو پاک بکنیم. در اصل یک لینک یک بار مصرف داریم به کاربر میدیم. کاربر از طریق اون لینک یک بار مصرف فایل رو میگیره و بعد اون فایل از بین میره. پس اول میگردیم ببینیم آیا این توکنی که کاربر آیدیشو داره به ما میده و از ما میخواد آیا توی لیست دانلود سرویسمون وجود داره یا نه. پس میشه توکن سرویس دات لیستمون کجاست؟ دات دانلود توکنز single or default dot single or default q dot GUIDش مساوی است با آیدی. اگر نبود حالا میگیم if. اگر توکنمون اگر توکنمون نال بود بیاد چیکار کنه؟ به کاربر not found برگردونه، بگه ما همچین آیدی ندارم، همچین فایلی ندارم، برو به سلامت. اگر وجود داشت بیاد چیکار بکنه؟ اینجا ریترن میکنه چیو؟ اوکی رو. اوکی نه ببخشید فایل رو. اینجا ببینید فایل خیلی راحت میتونیم بهش بدیم و توش 24 تا اوورلود داره که ما فقط یه اوورلود سادهش رو استفاده میکنیم. اینجا این اوورلود رو میگه که بایت رو به من بده. بایت اری همون استریم هم یعنی قبول میکنه و بعدش کانتنت تایپش که میشه اوکتت استریم یعنی فایل، یعنی به مرورگر داریم میگیم که ما داریم فایل برات میفرستیم و بعدش هم یک اسم باید بهش بدیم. پس میشه توکن دات استریممون، بعدش این تایپمون یا مایم تایپش رو باید بدیم. من اینجا کپیش کردم. اپلیکیشن اوکتت استریم باید باشه. هر فایلی که شما دانلود میکنی با این هیدر سمت مرورگر شما ارسال میشه و مرورگر میفهمه که اینو باید دانلود کنه، میره تو دانلودها که اون دیالوگایی که اون بالا میاره و بعدش هم یه دونه نام بهش بدیم. نام هم توی توکنمون گذاشته بودیم دیگه، نام دات فیک نیم. تمام کنترلر ما آماده است. فقط بعد از اینکه دانلود انجام شد و به کاربر ارسال کرد حالا باید اینو پاک بکنه. درسته؟ این توکن توی موقت بود دیگه، گفتیم لینک موقت. اول اینو خارج ترای میاریم. وقتی که کار تموم شد توی فاینالی ها را میگه که توکن سرویسمون دات دانلود توکن دات ریموو توکنمون رو حذف میکنه. تمام. لینک یک بار مصرف. آدرس این کنترلمون چی شد؟ پس آدرسش در واقع این شد، میشه دانلود دانلود علامت سوال آیدی مساوی است با اون جیو آیدی رو باید اینجا بنویسیم. اوکی. چون من اینجا برداشتم فقط میشه کنترلرم که اینجا میشه دانلود. این چون فقط گت خودش نقشی توی روتمون نداره HTTP گت و بعد اینجا آیدی دیگه. پس اینجا میشه آیدی from query، یعنی از اینجا باید بره بخونه. بعد از علامت سوال queryمون میشه و اینجا هم آیدی رو میگیره. پس آدرسمون شد این. الان کنترلر دانلود ما آماده است. حالا میریم سمت بلیزر. توی بلیزر من کد بیهایندش هم اینجا ساختم.
آدرس هم گذاشتم. حالا میخوام یک دکمه بذارم که وقتی روش کلیک میکنه این فایل رو بهش بدم به عنوان دانلود. چطور این کارو بکنم؟ متدش رو میذارم async task download file. اوکی. حالا اول باید این توکن سرویس همون هم که گفتم سینگل تونه و توی کنترل و چیز دستا اینجکت بکنم دیگه. پس میشه property token download token service به نام download token service. نویگیشن منیجر هم باید اینجکت بکنم که کاربر بتونم بفرستم اون سمت دیگه. پس میشه property navigation manager به اسم مثلا NV. اینجکت های جفتش فراموش نشه. اینجکت فاصله اینجا اینجکت فاصله. اوکی الان ما جفتشو داریم. حالا وقتی کاربر روی این کلیک میکنه اول باید اون فایلمون رو بخونیم، استریمش رو تولید بکنیم، بریم توی سرویس دانلودمون بذاریم و بعد کاربر رو بفرستیم سمت API مون به همراه آیدیش، آیدی که اینجا تولید کردیم. اون API میره آیدی رو پیدا میکنه، استریمش رو از سرویس برمیداره و میفرسته سمت کاربر و بعد اونو پاک میکنه. پس یه دونه دانلود توکن من اینجا میسازم به اسم دانلود توکن، به اسم توکن مساوی است با نیو دانلود توکن. خب این دانلود توکنمون یه دونه استریم داره، درسته؟ توکن دات استریم. اوکی میذاریم نیو مموری استریم که داخل مموری استریم یه دونه بایت از ما میگیره. اوکی یه بایت اری میگیره و مموری استریم اصلا میذاره. بایت اری چطور بیاریم؟ میشه فایل دات رید آل بایتس. آدرس فایل پرفمون رو میدیم. اگه میخواید حالت اسینکش هم هست میتونید استفاده بکنید. اینجا اسینک هم داره که اینجا بزنید اویتش فراموش نشه. در از استریم رو ساختیم، رفتیم اون فایل رو خوندیم، بایتش رو خوندیم، استریمش رو ساختیم و گذاشتیم توی استریم. توکن و فیک فایل نیمش هم میتونیم بذاریم اسم کانالمون رو کد ایزی ms.zip. یه فایل زیپه که من دات زیپش رو میذارم که اون باید فرمت فایل از بینه، فقط اسمش هرچی دوست دارم میذارم. و بعد GUID شم GUID شو یه دونه GUID تولید میکنیم، فرقی نمیکنه، یه GUID تولید میکنیم و میذاریم توی دانلود سرویس. حالا بعد بذاریم توی دانلود سرویسمون میشه دانلود توکن سرویس دات توکنامون اد میکنیم، توکن رو میذاریم توش. وقتی گذاشتیم الان آماده است. حالا باید کاربر بفرستیم سمت کنترلر یا API مون. پس میشه nv.navigate to. میگه حالا به کجا بفرستم؟ گفتم آدرس کنترلرمون چی بود؟ دانلود یه دونه علامت سوال بعد کوریمونه دیگه، آیدی و GUID مون رو باید بذاریم. پس میشه دانلود یه دونه داش نبخشید علامت سوال آیدی مساوی است با اینجا باید GUID مون رو بهش بدیم. میشه توکن دات GUID. تو استرینگ هم نمیخواد خودش تبدیل میکنه. الان ما تونستیم یک سیستم دانلود برای بلیزرمون درست بکنیم. من الان اینو فقط توی ایندکسمون دکمه‌شو نذاشتم. پس میشه باتن به اسم دانلود فایل یه ذره خوشگلش میکنیم کلاس btn پرایمری. وقتی کلیک شد آن کلیک دانلود فایل رو صدا میکنیم، رانش میکنیم. الان دانلود فایل من به محض اینکه بزنم ببینید چه اتفاقی میفته. آدرس رو درست زده. اوکی آدرس رو اینجا درست زده ولی نویگیشن منیجر میاد کاربر رو توی انجین بلیزر نگه میداره. در اصل اینجا کاربر رو میخواد بفرسته توی پیجی به نام دانلود. من میخوام از انجین بلیزر کاربر رو بکنه دیگه، چون تو کنترلر ربطی به انجین بلیزر هم که نداره. پس در نتیجه میام توی نویگیشن منیجرم اینجا یه دونه ترو باید بزنم. ببین اینجا زده فورس لود که اینجا توضیحش هم داده، گفته اگر ترو باشه میاد بایپس میکنه اون روتینگ کلاینت بیسی که توی
بلیزرمون هست که میگرده دنبال اون پیج یا کامپوننتمون دیگه، درسته؟ پس اینو ترو میکنه. مثل میمونه که کاربر بره دستی اینو تو اون آدرس بار بزنه و اینتر بکنه، از انجین بلیزرمون کنده میشه دیگه، جدا میشه. یک بار دیگه رام میکنیم. الان من بزنم ببینید اینجا دانلود به نام کد ایزی ام اس دانلود شد. حالا اگر بخواید بحث امنیتی و این چیزا آتورایزیشن اینا انجام بدید، خب قاعدتا هم پیجتون رو باید در واقع آتورایز بکنید که توی ویدیو آتورایز گفتم، هم کنترلرتون رو اینجا آتورایز بکنید دیگه. همینجا باید بزنید آتورایز که اینجوری کسی غیر از کاربری که آتورایز شده نمیتونه این فایل رو دانلود بکنه. خسته نباشید تا ویدیوهای بعدی.